به نام خدا و با عرض سلام خدمت شما دوستان عزیز با یکی دیگه از برنامه‌های بررسی متون کتاب Focus on Vocabulary Volume 1 در خدمت شما هستیم. اوکی، با هم شروع کنیم. یونیت دوم Chapter 5. When did humans begin to think? چه زمانی انسان شروع کرد به فکر کردن؟ Understanding the origins of humankind has fascinated scientists for centuries. فهم این که منشأ و پیدایش اصل بشر، نژاد بشر برای قرنهای خیلی زیادی توجه دانشمندان رو به خودش جلب کرده است. خب، کلمه origins به معنی منشأ پیدایش هست. Fascinated که در واقع verb هستش. If something or someone fascinates you, you are attracted toward it because it is interesting. اگه یه چیزی شما رو فاسینیت کنه یعنی توجه شما رو به خودش جلب کرده به خاطر اینکه خیلی جالب هستش. پس چه چیزی اینجا توجه دانشمندان رو برای قرنهای زیادی به خودش جلب کرده؟ در واقع اینکه فهم اینکه منشأ پیدایش نژاد بشر چی هستش. خاطر همین کلا فهم این منشأ پیدایش بشر توجه خیلی از دانشمندان رو برای قرنها به خودش جلب کرده. We know that our ancestors split from those of the chimpanzee, our closest biological relative, between 4 million and 8 million years ago. خب ما میدونیم که اجداد و نیاکان ما در واقع گرفته شدن از نوع شامپانزه که نزدیکترین نوع زیستی به ما هستن که حدود 4 میلیون و 8 میلیون سال پیش هستش. ancestor که سینونیمش هست descendant به معنی آبا و اجداد هستش و split from این جدا شده از چی هستش؟ چیمپنزی که تلفظ بریتیشش هست و چیمپنزی تلفظ امریکن. خب evidence from fossil bones indicates that these early ancestors spread out from Africa to other parts of the world in multiple waves beginning at least 1 million years ago. خب شواهد چی نشون میده؟ شواهد از فسیل های استخوانی indicates نشان میده که این آبا اجداد اولیه پراکنده شدن و پخش شدن از آفریقا و قسمت های دیگر دنیا به صورت های crowd waves، معنی هم crowd جمعیت های چندگانه، جمعیت های خیلی زیاد که در واقع حدود 1 میلیون سال پیش شروع شده. این چی شروع شده؟ spread out یعنی پراکندگی از آفریقا به قسمت های دیگه دنیا. By about 100,000 years ago, modern humans, Homo sapiens, had developed in Africa, and by about 40,000 years ago, they had reached Europe. They also began to have a growing presence on other continents. خب میگه که حدود 100,000 سال پیش انسان مدرن که همون هومو ساپینز هست که یعنی چی هومو ساپینز؟ یعنی اتایپ، یعنی نوع از انسان که الان داریم میبینیمش به این شکل مدرن الانش در اومده. در واقع developed میشه در و گسترش پیدا میکنه، رشد پیدا میکنه توی آفریقا حدود 100,000 سال پیش این انسانی که به شکل الان هستش و حدود 40,000 سال پیش اونا میرسن به اروپا و همچنین شروع میکنن به اینکه یک حضور رو به رشدی پیدا کنن در روی بقیه در واقع قاره ها. presence که noun هستش در واقع opposite هستش و متضاد هستش با کلمه absence که صفت این present هست و صفت absence در واقع absent هست به معنای غایب. خب تا اینجا متوجه شدیم. اینجا کلمه هومو ساپینز که همون بشر به شکل الان هستش، همون مادرن هیومن هستش، تلفظ بریتیش هست و تلفظ امریکنش ساپینز هست. به دو صورت میتونید شما تلفظ کنید، ساپینز بریتیش، ساپینز امریکن. An interesting question in humankind's development is when did we begin to think critically? پس یک سوال جالب در مورد پیشرفت و رشد بشر چی هستش؟ این هستش که چه زمانی ما شروع کردیم به صورت متفکرانه و منتقدانه فکر کنیم. خب کلمه critically رو بررسی میکنیم با هم که معانی خیلی متفاوت و جالبی داره. critically ill or injured در واقع هستش که so ill or
so badly injured that you might die. اونقدر خیلی بد مریض باشین یا زخمی شده باشین که ممکن باشه بمیرید، که مترادف هستش با کلمه fatally که معنی چی هستش؟ یعنی خیلی وخیم. پس critically به معنی یک معنی وخیم هستش. معنی دیگهش important هست، خیلی مهم، که سینونیمش چی میشه؟ crucially یعنی حیاتی، مهم، vital. معنی بعدیش serious یعنی خیلی جدی به معنی که سینونیمش چی هستش؟ dangerously. خب یعنی توی به یک روش خیلی سیریس و جدی که در واقع هشدار دهنده هستش، خطر آفرین هستش. معنی بعدیش criticizing یعنی انتقاد کردن و معنی پنجم که اینجا مورد نظر ما هستش making judgments یعنی که قضاوت کردن. thinking about something and giving a careful judgment about how good or bad it is. یعنی که خیلی فکر کنیم در مورد یه چیزی و بتونیم یک قضاوت خیلی با دقتی در مورد اینکه اون چیز خوب هست یا بد هست، به چه صورت خوب یا بد هست، بتونیم قشنگ قضاوتش کنیم. پس این نوع از تفکر اینجا مد نظر ما هستش. پس think critically به این منظورش هستش making judgments، یعنی بتونیم قضاوت کنیم که یه چیزی چجوری بد هست یا خوب هست، بتونیم یعنی در واقع فکر کنیم، نقد کنیم و بررسی کنیم. پس هدف ما این هستش که ببینیم چه زمانی انسان شروع کرد به این صورت فکر کنه. خب این قسمت من برای شما خط کشیدم برای پرونانسیشنش و فونیکسش رو پایینش نوشتم، فقط همین قسمت رو، برای این که من دیدم خیلی از ما ایرانی‌ها اینو کریتیکالی تلفظ میکنیم ولی کلی قسمتش رو فونیکسش رو نوشتم critically. In other words, when did we turn from animals focused only on the daily struggles to avoid starvation to humans who could think symbolically about the world around us? به عبارت دیگه حالا میخواد این think critically رو بیاد به عبارت دیگه برای ما توضیح بده. به عبارت دیگه چه زمانی ما در واقع تغییر پیدا کردیم و رو برگرداندیم از حالت حیوانی به حالت انسانی. حالا می حالت حیوانی رو این قسمت توضیح میده. چه زمانی ما تغییر پیدا کردیم از حالت حیوانی که فقط روی چالش‌ها و مبارزات روزانش برای جلوگیری از گرسنگی به حالت انسانی که چی هستش؟ که بتونه فکر کنه با ایده و تفکرات جاجمنتی و قضاوتی در مورد جهان اطرافمون. پس چه زمانی انسان از حالت حیوانیش که فقط مبارزه روزمره برای جلوگیری از گرسنه موندن هستش به حالت انسانیش که میتونه با همراه با ایده و تفکر فکر کنه در مورد جهان اطرافش، چه زمانی ما این تغییر در انسان و در نوع بشر رخ داد؟ سوال این در واقع پروژه ما هستش. خب avoid به معنی جلوگیری کردن، starvation که نقش نون و اسم رو داره مترادف هستش با hunger گرسنگی، struggle هم که همون چالش و مبارزه کردن هستش. خب این دوباره تلفظ سیمبولیکالی نباید بگیم، سیمبولیکلی. خب however answering this question is not easy as thinking leaves no fossils to discover. با این وجود در واقع پاسخ دادن به این سوال خیلی آسون نیست، چرا که تفکر کردن، فکر کردن هیچ فسیلی برای کشف کردن برای خودش باقی نمیذاره. لیوز یعنی باقی نمیذاره. پس چون که مثل اون استخوان نیست که در واقع فکر کردن از خودش فسیل به جا بذاره، ما نمیتونیم کشفش کنیم که در واقع خیلی آسون نیست در واقع پاسخ دادن به این سوالی که چه زمانی بشر شروع کرد به اینکه به صورت critically فکر کنه. A common sense assumption is that higher levels of thought go hand in hand with verbal language because higher thinking such as creative thought would naturally seek a means of expression. خب یک فرضیه‌ای که همراه با عقل سلیم هستش میگه که سطوح بالاتر تفکر همزمان هست hand in hand، یعنی همزمان دست در دست هست با چی؟ با زبان کلامی. پس یک نظریه، یک فرضیه این هستش که سطوح بالاتر از تفکر goes hand in hand، همزمان پیش میره با زبان کلامی. به چه صورت؟ because higher thinking یعنی فکر در سطوح بالاتر مثل چی؟ مثل تفکر خلاقانه به طور طبیعی یک وسیله برای بیان برای خودش جستجو میکنه. یعنی جستجو کردن، یعنی دنبال این هستش که در واقع اون سطوح بالا تفکر دنبال این هستن که بیان خودشونو یه وسیله پیدا کنن، بیان خودشونو بیان کنن. یعنی در واقع همون language verbal language یعنی زبان کلامی، بیان خودشونو بیان کنن و ابراز کنن به واسطه کلام. پس ما میتونیم الان پروژه خودمون اینجوری پیش ببریم که ببینیم که
زبان کلامی چطور پیشرفته و بر حسب اون تفکر چجور پیش میاد. So tracing the development of language could give an approximate idea of when humans began to think critically. پس بنابراین پیگیری tracing یعنی استپ به استپ گام رو بیایم بررسی کنیم پیشرفت زبان رو که چجوری زبان گسترش پیدا کرد و بهبود پیدا کرد، میتونه یک ایده تقریبی بده از اینکه چه زمانی انسان شروع کرد به صورت منتقدانه فکر کنه. خب approximate در واقع متضاد هستش با exact یعنی دقیق. پس این به معنی چی هستش؟ تقریبی، که متضاد هستش با exact یعنی دقیق هستش. پس یک ایده تقریبی به ما میده در مورد اینکه چه زمانی ما شروع کردیم به صورت منتقدانه فکر کنیم. Interestingly, we do have some fossil evidence related to speech. به صورت خیلی جالب ما داریم یک سری شواهد فسیلی که مربوط هستش به توانایی صحبت کردن. خب اینجا یک نکته دیگه رایتینگی هست که من برای شما به صورت رقمی بنفش در آوردم که شما میتونید جملتون رو آغاز کنید با این قید interestingly که جلب توجه کنه که چه چیزی جالب هست. این حرفی که شما، این ایده که شما الان، اون مدرک که شما الان اینجا آوردید. We do have some fossil evidence. ما یک سری مدارک فسیلی رو حتما داریم که مرتبط هستش با توانایی صحبت کردن. خب do که یک auxiliary verb هست، فعل کمکی هست، اینجا جمله ما سوالی نیست و دلیل آوردنش به این هستش که ما تأکید کنیم. پس وقتی یک auxiliary verb قبل از فعل ما قرار میگیره، فعل اصلی ما برای تأکیدش هست. مثلا من میگم I like، من دوست دارم یه چیز رو، ولی میگم I do like یعنی من خیلی دوست دارم و حتما دوست دارم، تأکیدش میکنه. speech یعنی ability to speak، توانایی صحبت کردن رو میگن speech. Animals whose larynx voice box is placed high in their throats are unable to produce the variety of sounds necessary for speech. حیواناتی که لارینکسشون یعنی در واقع همون ووکال کورد یعنی تارهای صوتیشون قرار داده شده است در یک قسمت خیلی بالایی در گلوشون، در واقع قادر نیستن که تولید کنن یک حجمه زیادی، تنوع خیلی زیادی از اصواتی که ضروری هست برای صحبت کردن. Fossil bones tell us that in early humans the larynx was originally high in the throat. پس حالا این فسیل استخوان‌ها به ما میگه که در انسان‌های اولی هم همین جوری بوده. در واقع لارینکس همون تارهای صوتی ما، وایس باکس ما به صورت ابتدایی بالا بوده در گلو، یعنی قسمت بالا قرار گرفته بوده. originally به صورت ابتدایی، در ابتدا. originally به معنی اصالتاً ابتداءً، اون قسمت بالای گلو قرار گرفته بوده. However, by about 200,000 years ago, it had moved lower in the throat. اگرچه حدود 200,000 سال قبل میاد تغییر میکنه و قسمت پایین گلو قرار میگیره جایگاهش. This lowering provided a larger sound chamber, the space in the throat and the mouth in which passing air could be controlled by the tongue, making the articulation of a wide range of sounds and rhythms possible. خب میگه این پایین اومدنش در واقع میاد یک چمبر ساوند، یعنی در واقع یک فضای بسته شده ای رو، چمبر یعنی اسپیس، فضای در گلو و دهان رو میگن، یک فضایی که بزرگتری از صدا رو میتونه فراهم بکنه وقتی میاد پایین، که در اون فضا پاسینگ ایر، اون هوایی که داره عبور میکنه میتونه وسیله زبان کنترل بشه و بنابراین تولید کنه یک رنج، یک مقدار خیلی زیادی از صداها و در واقع اون صوت و آواها رو. Most languages use between 25 and 30 sounds. English uses more than 40. بیشتر زبان‌ها در واقع حدود 25 تا بین 25 تا 30 تا صدا دارن، ولی زبان انگلیسی در واقع بیشتر از 40 تا رو استفاده میکنه. So humans were physically able to speak around 200,000 years ago, but when did they actually start doing so?
پس بنابراین بر حسب اون تحقیقات ما فهمیدیم که انسان‌ها به صورت فیزیکی و جسمانی قادر هستن به صحبت کردن حدود 200,000 سال پیش. ولی واقعاً کی این اتفاق افتاد؟ شروع کرد این اتفاق بیفته؟ Estimates range from 35,000 to 100,000 years ago. خب تخمین ها نشون میده که اون رنج یعنی قرار داره بین 35,000 سال تا 100,000 سال پیش. خب اینجا کلمه estimates به معنای noun هستش، نقش noun رو داره به معنای یعنی در واقع اون یافته ها و تخمین ها و اون داده ها. خب این در واقع نقش noun و اسم که داره تلفظش به صورت estimates هست، ولی اگه به معنای فعل باشه یعنی تخمین زدن تلفظش میشه estimate. تلفظش متفاوت هست بر حسب نقشش که noun باشه یا verb. But with no physical evidence of ancient language use, we need another approach to determine more precisely when humans began to speak and to think critically. پس بدون هیچ گونه شواهد جسمی و فیزیکی از استفاده زبان باستانی ما نیاز داریم به یک روش دیگه برای اینکه مشخص کنیم دقیق تر چه زمانی انسان شروع کرد به صحبت کردن و تفکر به صورت منتقدانه و بر حسب در واقع قضاوتی که فهمی که بتونه مقدار خوب و بد بودن یک چیز رو تشخیص بده. خب اینجا physical که در واقع هم physical تلفظ نکنیم، physical evidence of ancient باستان. use اینجا نقش noun رو داره، پس می‌بینید تلفظش با use فرق داره. زمانی که نقش verb و فعل رو داشته باشه use تلفظ میشه و زمانی که noun باشه یعنی همون اسم باشه use تلفظ میشه. approach or approach تفاوت تلفظ بین بریتیش و امریکن هست. precisely قید هست و معنای دقیق رو میده به صورت دقیق. Professor Richard Klein of Stanford University suggests that art may be the key. خب پروفسور کلین از دانشگاه استنفورد پیشنهاد میده که در واقع نشون میده که آرت و هنر ممکنه که در واقع اون کلید اصلی باشه. After all, no other animal is able to create or appreciate art. It is a uniquely human trait. بخاطر که به طور کلی هیچ حیوان دیگه‌ای، هیچ حیوانی قادر نیست که خلق کنه یا اینکه هنر رو تشخیص بده. این در واقع یک خصوصیت و ویژگی خاص مخصوص انسان هستش. خب اینجا فعل appreciate رو داریم به معنای اینجا appreciate به معنای thank تشکر کردن و تمجید کردن هست، ولی بهترین معنایی که ما میتونیم در این کانتکست و در این متن در نظر بگیریم و یکی دیگه از معناهایی که فعل appreciate هست همون realize or understanding یعنی فهمه. پس برای هیچ حیوان دیگه قادر به خلق یا فهم از و تمجید هنر نیست و این در واقع یک trait یعنی در واقع characteristic یعنی ویژگی مخصوص و یونیک و خاص انسان هستش. Although monkeys can put paint on a piece of paper, there is no indication that the result represents any real-world objects or any abstract thinking. اگرچه داره حالا نفیش میکنه یه جورایی میگه اگرچه میمونا میتونن قرار بدن رنگ رو روی تیکه از کاغذ یعنی بفهمن که میشه نقاشی کرد این همچین حالتی. There is no indication هیچ indication یعنی remark و sign و نشونه و دلیلی وجود نداره که نشون بده که نتایج میرسه به این که یه سری از در واقع یه چیز واقعی در دنیا رو نشون بده یا یک نوع تفکر انتزاعی رو. پس به طور کلی میگه اگرچه میمونها قادر هستن بیان یک رنگی رو بریزن روی تیکه از کاغذ ولی اون ماحصلش که اون رنگ رو میریزن یعنی بخوان نقاشی کنن ماحصلش ریزالتش نشون نمیده هیچ یعنی یک نقاشی که نشون دهنده یک شیء خارجی که در دنیای خارجی وجود داره یا یک نوع تفکر انتزاعی رو نشون بده اون رنگ ریختنشون روی کاغذ یعنی اون نقاشی که در واقع انجام میدن. پس real world objects یعنی در واقع اون چیزی که در دنیای واقعی وجود داره مثلا یک کتاب، قلم، سیب، هر چیزی. abstract یعنی انتزاعی مثل کلمه بیوتی یعنی زیبایی یک مفهوم انتزاعی هستش. پس هیچ نوعش رو نشون نمیده.
If ancient humans had the imagination to create a work of art which in itself is a means of communication, then it seems highly likely that they would possess the primary means of communication, language. خب پس اگه انسان باستان، انسان اولیه در واقع اون قدرت خلق تصور برای خلق یک آثار هنری رو داشته که در واقع خودش اون هنر یک وسیله ارتباط برقرار کردن هستش، پس به نظر میرسه که احتمال خیلی زیاد داشته که اونها دارای وسایل ابتدایی ارتباط برقرار کردن بودن که اون وسیله ارتباط برقرار کردن چی بوده؟ لنگویج بوده، زبان بوده. خب possess به معنای این فعل هستش، به معنای have داشتن، یعنی داشتن وسیله ابتدایی ارتباط برقرار کردن رو که وسیله ابتدایی ارتباط برقرار کردن چی هستش؟ لنگویج و زبان. This suggests that the first works of art can be considered indicators of when language and critical thought began. خب پس این فهمی که ما از این قسمت پیدا کردیم نشون میده، پیشنهاد میده که کارهای ابتدایی هنر میتونه در نظر گرفته بشه به عنوان نشان دهنده های این که علائم این که چه زمانی زبان و فکر به صورت انتقادانه شروع شده. پس کارهای هنری نشان دهنده این هستش، به خاطر که هنر یک وسیله ارتباط برقرار کردن هست و در واقع وسایل ابتدایی ارتباط برقرار کردن زبان بوده، پس احتمال خیلی زیاد اون برخوردار بودن از زبان انسان‌های اولیه. و همچنین در راستاش هم گفتیم که فکر منتقدانه یعنی سطوح بالای تفکر برای اینکه بیان بشن نیاز به زبان دارن، پس هند این هند همزمان میتونن پیش برن. پس همونجور که میبینیم همه این تحقیقات پی در پی داره به نتیجه میرسه. Until recently, the earliest art was believed to be cave paintings, carved figures, and jewelry found in southwestern Europe and thought to date from about 40,000 years ago. خب تا الان هنر ابتدایی اولیه بر این باور بوده، یعنی در واقع مردم اینجوری در واقع از هنر ابتدایی اعتقاد داشتن بهش که چی بوده این هنر اولیه؟ در واقع اون نقاشی‌های روی غار بوده یا اون تصاویر کنده‌کاری شده بوده و جواهراتی که در جنوب غربی اروپا یافت شده بوده و همچنین در واقع بر این باور بودن و اینجوری فکر شده در موردش که زمانش برمیگرده به حدود 40,000 سال پیش. پس تا الان اینجوری بوده که هنر اولیه در واقع چی بوده؟ اینجوری در واقع برداشت شده بوده که نقاشی‌های توی غار بوده و تصاویر کنده‌کاری شده و جواهراتی که در جنوب غربی اروپا بوده و همچنین فکر می‌کردن که در واقع زمانش و تاریخش برمیگرده به 40,000 سال پیش. This suggested that humans first became capable of critical thought about 40,000 years ago. پس این پیشنهاد میده، در واقع نشون میده که انسان‌های اولیه قادر بودن به تفکرات منتقدانه حدود 40,000 سال پیش. However, this time frame was recently overturned by an exciting discovery in South Africa. با این وجود این زمان اون در واقع جلب توجه اخیراً overturn و در واقع اون شهرت در واقع change پیدا میکنه به وسیله یک کشف هیجان انگیز در جنوب آفریقا. حالا بریم ببینیم اون چی بوده. Anthropologist Chris Henshelwood spent more than 10 years exploring a cave there. خب در واقع اون انسانشناس کریس میاد و در واقع بیش از 10 سال رو وقت میگذرونه برای کشف کردن یک غاری که اونجا بوده. He found many well-made tools, but more intriguing were the 8,000 pieces of ochre, a soft stone that can be turned into a paint. این کلمه رو بررسی کنیم. Intriguing. Intriguing همونجور که میبینی adjective هست به معنی something that is
Something that is intriguing is very interesting because it is strange, mysterious or unexpected. پس سینونیمش چی میشه؟ fascinating. پس چیزی که intriguing هست در واقع interesting هستش، ولی به چه روشی؟ روشی که در واقع به خاطر این جالب هستش که خیلی strange، عجیب، mysterious، رمز آلود و unexpected یعنی در واقع غیر منتظره هستش. پس از این نظر جالب توجه هستش. خب پس اون در واقع میابه خیلی از وسایلی که خیلی خوب ساخته شده بودن، اما جالب توجه تر، رمز آلودتر چی بوده؟ اون تیکه های از اوکر که در واقع همون سافت استون یعنی سنگ نرمی بوده که در واقع ردیش و یلو هستش که در واقع قرمز و زردی هستش که خیلی راحت ترن یعنی تبدیل می شده به در واقع رنگ. اون خیلی جالب بوده. Henschel Wood's breakthrough came in 1999 when he found an ochre piece with unmistakable etchings on it. خب در واقع این دیسکاوری breakthrough در واقع چی هستش؟ یعنی همون دیسکاوری، کشف این شخص حدود سال 1999 وقتی که اون در واقع یه تیکه از این سنگ رو پیدا میکنه که با یک کنده‌کاری های بی تردیدی، یعنی بدون unmistakable یعنی بدون اشتباه یعنی بدون تردید، یه سری کنده‌کاری هایی روی اون بوده، خراشایی کنده‌کاری هایی روی اون بوده، اون خراشایی روی اون بوده. پس کشفش اینجوری بوده. These were no indiscriminate knife marks but lines cut in a careful pattern. پس اونا در واقع اون خط خطوط چاقویی بدون تفکر یعنی بدون فکر کردن نبودن. پس indiscriminate یعنی در واقع without thinking، همینجور به حسب اتفاق نبوده در واقع، بلکه یک خطوطی بودن که با یک الگوی خیلی با دقت و خاص کشیده شده بوده. In other words, it was a deliberate artistic design. در واقع اونا به عبارت دیگه اونا چی بودن؟ یک سری طراحی‌های هنرمندانه عمدن و با قصد بودن. پس deliberate یعنی با قصد و عمد. Henschel Wood had found the oldest piece of art yet its date of origin set at 70,000 years, nearly 30,000 years before the art in Europe. خب پس این هنشل در واقع یافته بوده تیکه های قدیمی تری از هنر رو که تاریخ اصلش بوده 70,000 سال پیش، تقریبا 30,000 سال قبل از پیدایش هنر در اروپا. Based on Henschel Wood's discovery, it seems that humans began to speak and think critically at least 70,000 years ago. پس بنابراین بر حسب یافته های این شخص به نظر میاد که انسان شروع میکنه به فکر کردن و صحبت کردن و فکر کردن به صورت منتقدانه حدود 70,000 سال پیش. It will be interesting to see if any future archaeological finds push this date back even further into the past. و خیلی جالبتر خواهد بود که بفهمیم که هر گونه در واقع یافته ها و کشفیات باستانشناسانه های بیشتری بیاد و ثابت کنه و تغییر بده این تاریخ 70,000 سال پیش رو عقب‌تر برونش، یعنی قبلتر از 70,000 سال پیش این اتفاق رخ داده باشه که انسان قادر به صحبت و فکر کردن به صورت منتقدانه بوده. خب یکی دیگه از درس‌های کتاب Focus on Vocabulary Volume 1 رو با هم دیگه تموم کردیم. امیدوارم که استفاده کافی و وافی از این درس برده باشیم. خدا نگهدار.